معجزه اعتقاد داری؟ اعتقاد پیدا میکنی. دوستای من چطوری؟ محمد رجبی ام. امروز قراره یاد بگیریم که چطور میتونین سکه رو از یک لیوانی که بادکنک روش کشیدیم رد بکنیم. این اتفاق میتونه تو دست مخاطب بیفته و در نهایت خودش همه چیز رو چک میکنه و هیچ چیزی به دست نمیاره. بریم بهتون یاد بدم. خب اگر که از این ویدیو خوشتون اومد حتما ویدیو رو لایک بکنید و از اونجایی که 44% شمایی که دارین ویدیوهای منو نگاه میکنید من سابسکرایب ندارین، سابسکرایب کنید لطفا. بریم تا آموزش. خب بچه‌ها برای ساختن این کار اصلا وسیله خاصی احتیاجی نداریم، فقط یه بادکنک رو کش و سکه است، لیوانم که همه جا پیدا میشه. خب بچه‌ها تو پارت اول باید بادکنکتون رو از اون قسمت باریکش ببرین کاملا. میبینید یه خطی بینش هستش رو بریدن. سعی کنید که بادکنکی که تهیه میکنی اینجوری باشه که وقتی که میکشینش به حالت شیشه‌ای در بیادش این وسطش. چرا؟ چون اینجایی که شما باید بادکنک رو بکشین و روی این قسمت بادکنک فشارش بدین و قسمت‌های دیگه‌اش هم بکشین که این حالت شیشه‌ایش باعث بشه که سکه کاملا معلوم باشه و این وسطه، یعنی الان سکه ما داخل بادکنکه این وسطه، ولی چون جنس شیشه‌ایه به این حالته که رنگ بادکنک روی سکه تأثیری نداره. حالا میگن اینجا چیکار میکنید؟ این بادکنک رو یه مقدار بکشین، سعی نکنید که خیلی زیاد بخواین بکشینش چون ممکنه که سکه در بره. دور لیوان میندازینه جوری که این لبه ها دیگه تکون نخورن و این سکه هم برای ادامه روتین احتیاج دارین که در کنار این باب باشید. خب بچه‌ها اگر که دوست دارین یاد بگیرین چطور میتونین یه نفر رو تو 1 دقیقه هیپنوتیزم بکنین، میتونین در انتهای ویدیو روی این تگی که این بالا گذاشتم کلیک بکنین و از این آموزش هم لذت ببرید. اینجا شما قراره که سکه 200 تومانی به مخاطب فورس کنین. چه شکلی؟ شما بهش گفتین کدوم سکه رو میخوای، مخاطب گفته 100 تومانی، میگه باشه این سکه 100 تومانی برای شما. سکه 100 تومانی بهش میدین و سکه 200 تومانی که رو لیوان میمونه کار رو انجام میدین. ولی برعکس به مخاطب میگین که کدوم سکه رو میخوای، مخاطب میگه 200. اینجا دیالوگو عوض میکنین، میگین یعنی 100 تومانی رو نمیخوای چون گفته 200 رو میخوام دیگه. بعد شما میگه یعنی 100 تومانی رو نمیخوای، میگه نه، میگه باشه 100 تومانی رو میذاریم کنار. باز در نهایت به سکه 200 تومانی میرسیم که فقط حواستون باشه زمانی که میخواید این کار رو فقط با انگشتتون فشار بدین. ولی وقتی میخواید فشار بدین محکم نزنین روش، یه ضربه بهش وارد نکنین که بگین تق بیفته، نه، خیلی آروم بگین حواستون اینجا باشه، یه ذره بچرخونین و آروم شروع کنین فشار دادن. بذارین یه ذره باورپذیر باشه برای مخاطب که داره میبینه که مثلا یه چیزی رو ما داریم فشار میدیم و آروم وقتی که فشار بدین سکه میفته. فقط یه چیز دیگه بچه‌ها حواستون باشه وقتی که دارین این کارو انجام میدین اگه وسطش رو فشار بدین یه ذره سکه میمونه، ولی اگه گوشه‌اش رو فشار بدین راحت تر سکه رد میشه و سکه میفته و میتونین که بدین به مخاطب چک کنه، بگین که همه چیزو چک کنه که مشکلی نداشته باشه و هیچ چیزی دستگیرش نمیشه و قطعا یکی از بهترین تریکایی میشه که شما براش انجام دادین. خب بچه‌ها امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگر که اینطور حتما ویدیو رو لایک بکنید و برای من بنویسید آموزش بعدی دوست دارین چی باشه و 2 تا ویدیو هم الان براتون داره نمایش داده میشه که میتونین روی این 2 تا ویدیو هم کلیک بکنید و از محتوایی که من تولید میکنم لذت ببرید. مرسی.